درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک موتیف دستگیره بسیار جذاب و زیبایی دیگه. موتیف دستگیره گل ها هستش که از 4 تا گل تشکیل شده و یک حاشیه بسیار زیبا. پشت بافتمون رو من اومدم یک گردبافی براش انجام دادم و یک حاشیه بسیار زیبا هم برای اون در نظر گرفتم. دیگه سلیقه‌ای بسته به کاری که میخواید انجام بدید میتونید پشت باف رو حاشیه داشته باشید یا اینکه نه همینطوری تک ببافید دیگه دل بخواه. کار فوق العاده زیبایی هستش. من این کار رو با کانوا آکریل باف و قلاب شماره 3 میل بافت زدم و قطرش حدود 19 سانتی متر شده. حالا بسته به کانوایی که استفاده میکنید خب قلابتون رو هم انتخاب کنید. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون بیاد و تا پایان ویدیو من رو همراهی بفرمایید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشید. ممنون میشم که لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. برای شروع بافت ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم. به هر روشی که میزنید این زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه شروع به بافت میکنم. یک پایه کوتاه، یک زنجیره، 1 2 تکرارش میکنم، 3 4 و 5 تا پایه کوتاه بافتم به فاصله 1 زنجیره. نخ حلقه رو میکشیم، میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم و به این صورت یک حلقه ایجاد شد و یک زنجیره میزنیم. نخ حلقه رو عذر میخوام کاتش میکنیم به این صورت. میشه شکل حلقه کارمون. خب در ادامه بافتمون میایم با رنگ بعدی همون جایی که بست زدیم و نخمون رو قطع کردیم نخ رو وصلش میکنیم و به این صورت با یک بست و اینجا حالا 1 2 3 زنجیره میزنیم به اون زدیم. حالا میایم توی فضای تک زنجیره‌ای و با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافیم. 2 و 3 همه رو با هم به این صورت یکی میکنیم، یک خوشه بافتیم. 1 2 3 زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاه بعدی یک پایه بست میزنم روی پایه کوتاه. خورده صفر شده. نخهای اضافتون رو هم میتونید همراه کنید و به این صورت 1 2 3 زنجیره. ببینید من یک گلبرگ بافتم و این رو تکرار میکنم. در فضای تک زنجیره‌ای بعدی دوباره همین الگو رو تکرار میکنیم با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافیم. همه رو یکی کردم، 3 زنجیره میزنم و میام روی پای کوتاه بعدی دوباره یک پایه بست میزنم، 3 زنجیره و الگو رو تکرارش میکنم. میام وارد فضای تک زنجیره‌ای بعدی میشم، بافت رو تکرار میکنم با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم به این صورت. همه رو یکی میکنم، 3 زنجیره دوباره و روی پایه کوتاه بعدی یک پایه بست میزنم و الگو رو تکرارش میکنم به این صورت. یک پایه بست، 3 زنجیره وارد فضای زنجیره بعدی و یک گلبرگ رو میبافم. ببینید من 3 تا گلبرگ رو بافتم، 2 تای دیگه همینجا میبافم. خب به این صورت من 5 تا گلبرگ رو بافتم. 3 زنجیره آخر رو که زدیم این بست میزنیم روی همون پای بست اول بافتمون که روی کوتاه زدیم، یعنی در واقع بافت رو از اونجا شروع کرده بودیم و یک زنجیره میزنیم. نخمون رو اینجا دیگه قطعش میکنیم و پشت بافتمون میبریم نخ رو به این صورت و تمیزکاری بافت رو انجام میدیم.
به این صورت من یکی از گل هام رو کامل کردم. این هم پشت باف. از این مدل گل یا حالا شکوفه باید 3 مدل دیگه هم داشته باشیم که روی هم بشه 4 تا گل. در ادامه بافت حالا میخوایم اول گل هامون رو به هم اتصال بدیم. برای این کار من سوزن مخصوص کانوام رو نخ کردم. این گل برگ ها باید رو در روی هم به این صورت قرار بگیره. ببینید کار رو ابتدا گل برگ ها رو به هم اتصال دادیم، بعد اومدیم کار بافت سبزش رو انجام دادیم. خب پس برای این کار روی گل برگ ها به سمت خودمون هست، از روی گل ها از روی یکی از گل برگ ها شروع میکنیم. ببینید من میام روی گندمی خوشه است که سوزنم رو وارد میکنم و همچنین گندمی خوشه زیری روی گلبرگ. نخ رو به این صورت رد میکنم و اینجا رو میام یه گره میزنم، اون رو محکمش میکنم. میتونید با قلاب هم انجام بدید دوستان، حالا هر جور که خودتون راحت هستید. خب به این صورت ببینید. حالا گلبرگ بعدی باید به این گلبرگ این گل وصل بشه. به این صورت اون دوتا رو روی هم میذارم. ابتدا با سوزن میام کارم رو رد میکنم. سوزن راحت تر هست چون که میشه لابلای نخها اون رو ردش کنیم. خب به این بالا که رسیدم، بالای گلبرگم یه ذره جلوتر برم. حالا گندمی خوشه زیری از این پشت میام، همینطور که میبینید رو میگیرم و یک پایه بست هم اینجا به این صورت. گل بعدی که هم به این گل اتصال داده میشه هم به این گل، ابتدا یکی از این گل برگ ها رو روی بافت میاریم، نخمون رو هم با سوزن میبریم جلوتر و خوشه گل برگ زیری و روی رو با هم به این صورت میگیرم و اتصال میدم. خب این تا به اینجای بافت. باید بافتمون رو بچرخونیم، با سوزن نخ رو بچرخونیم تا بیاریم برسیم به این قسمت. خب و در پایان بست آخر رو هم زدیم. در پایان گل هامون به این شکل باید در بیاد. خب برای اتصالمون با رنگ سبز میایم بافتمون رو ادامه میدیم. ببینید از این قسمت شروع میکنم، از روی این گلبرگ 3 تا زنجیره اینجا بافته بودیم دیگه. روی زنجیره سومش میام نخم رو وصل میکنم با یک پایه کوتاه، یک زنجیره میزنم و در ادامه حالا دیگه به این گلبرگ کار ندارم، میام روی این گلبرگ زنجیره سومش رو پیدا میکنم. ببینید 3 تا زنجیره داریم دیگه تو هر قسمت اینجا. یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. این 2 تا قسمت. میام روی گلبرگ آخر این 3 تا زنجیره سومش رو پیدا میکنم و یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم و در ادامه این رو که 4 بار تکرار کردم میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم و به این صورت حالا نخ رو قطع میکنم، میبرم پشت بافتم و تمیزکاری اون رو انجام میدم. ببینید این میشه شکل این قسمت بافت. خب من اضافه ها رو ببرم پشت بافت. خب حالا برای ادامه بافتمون ببینید دوستان شکل بافتمون در نهایت باید این کار بشه. در ادامه حالا با همون رنگ سبز از روی یکی از گل هامون بافتمون رو شروع میکنیم. این گلبرگ که گوشه کار هست رو در نظر بگیرید و روی زنجیره ببینید یه 3 زنجیره اینجا داریم، یه 3 زنجیره اینجا. روی زنجیره سومش میام یک پایه
کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، خوشه رو رها میکنم، روی زنجیره سوم از 3 تا زنجیره بعدی قلاب رو وارد میکنم و یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. حالا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام این قسمت روی خوشه، حالا ببینید گندمی خوشه رو میگیرم و با 3 پایه بلند نیمه 1 2 و 3 یک خوشه میبافم و یک زنجیره میزنم. میام روی قسمت بعدی، حالا گل بعدی، دوباره روی خود خوشه گندمیش رو میگیرم توی رج قبل رو با 3 پایه بلند نیمه یک خوشه دیگه میبافم و همه رو به این صورت با هم یکی میکنم. 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 و 5. باز به این قسمت که رسیدم روی گلبرگ وسطیمون روی زنجیره سوم یک پایه کوتاه، یک زنجیره، خوشه رها میشه، روی زنجیره سوم از یک پایه کوتاه هم به این صورت اینجا میبافم و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و حالا در ادامه روی گلبرگ بعدی روی خوشه با 3 پایه بلند نیمه یک خوشه دیگه میبافم، یک زنجیره میزنم، روی گلبرگ بعدی روی خوشه رج قبلش تکرار میکنم، 1 2 و 3. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 5 تا زنجیره میزنم. الگو دیگه تکرار هست، روی قسمت های دیگه همین بافت رو میریم. روی زنجیره سوم یک پایه کوتاه، یک زنجیره، روی زنجیره سوم قسمت دیگه بافت هم به همین صورت یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره میزنم، ادامه میدم و روی خوشه حالا با 3 بار نخ گرفتم، با 3 پایه بلند نیمه یک خوشه، یک زنجیره، ادامه میدم. گلبرگ بعدی روی خوشه یک خوشه دیگه در واقع میبافم، 1 2 3 پایه بلند نیمه یک خوشه، 5 زنجیره، گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، روی زنجیره سوم زنجیره سمت دیگه گلبرگم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره و به همین صورت یک خوشه دیگه با 3 پایه بلند نیمه یک زنجیره، سمت دیگه بافتم اون رو ادامه میدم. سه پایه بلند نیمه یک خوشه که بافتم، 5 زنجیره میزنم، میام بست میزنم حالا روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم، یک زنجیره نخمون رو قطعش. به این شکل ببینید 1 2 3 4 تا خوشه بافتیم، 1 2 3 4 دسته هم که روی در واقع پایه کوتاه بافتیم. خب در ادامه بافتم با رنگی که قرار هست دور بافتمون رو بگیره ادامه میدیم. حالا کارمون رو میام از فضای تک زنجیره‌ای که بین 2 تا پایه کوتاه داشتم میام نخم رو اینجا وصلش میکنم و 1
2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند. در فضای 5 زنجیره‌ای شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. توی فضای 5 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند بافتیم و خوشه رها میشه. میایم در فضای تک زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه هم 2 تا پایه بلند میبافیم. خوشه بعدی رها، فضای بعدی 7 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. در فضای تک زنجیره‌ای بین 2 تا پایه کوتاه، نخارم میتونیم بیاریم تمیزکاریش رو انجام بدیم. اینجا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 و دیگه تکرار بافت میشه که در فضای 5 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. در فضای تک زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه 2 پایه بلند. در فضای بعدی 7 تا پایه بلند و به همین صورت. ببینید دوستان، ما اینجا میایم در فضای تک زنجیره‌ای بین 2 کوتاه 3 پایه بلند، در فضای 5 زنجیره‌ای 7 پایه بلند، در فضای تک زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه 2 تا پایه بلند میبافیم و الگو رو تکرارش میکنیم دور تا دور بافتمون. ببینید به این صورت در اومد شکل بافتمون. در آخر رنج بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رنج. برای شروع رنج بعدی یک زنجیره میزنم، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد روی اون 3 تا پایه بلند هستیم، یک پایه کوتاه. پایه سوم 2 پایه کوتاه یک جا میبافم. ادامه میدم روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7. رسیدیم به 2 تا پایه بلندی که یک جا بافته بودم. پایه بعدیش هم یک کوتاه که شد 8 تا پایه کوتاه تک بافتم. پایه دوم این 2 تا پایه بلند 2 تا پایه یک جا می بافم. 1 و 2. این الگو باید تکرار شد. به چه صورت؟ به این صورت که روی پایه این 7 تا که هر کدوم یک پایه بلند پایه کوتاه می بافم روی 3 تایا پایه آخر 2 تا کوتاه یک جا، روی 2 تایا پایه آخر 2 تا کوتاه یک جا و پایه اولش همون تک بافته میشه. خب پس ادامه میدم. الان چون اینجا 3 تایی دارم روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. پایه سوم از این 3 تایی که رسیدم 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم. 1 و 2 به این صورت. خب و این الگو رو باید تکرارش کنم. حالا اینجا چون 2 تایی داریم باید 8 تا پایه کوتاه ببافم.
1 2 3 7 و 8. پایه دومش 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم و الگو رو به همین صورت تکرار میدم. الان اینجا ببینید 7 تا پایه کوتاه اینجا می بافم، 8 و 9 تا پایه کوتاه تک، روی پایه سوم 2 تا پایه کوتاه می بافم و به این صورت الگو رو ادامه میدم. خب در آخر رج میشه شکل بافتمون. هفتایی آخر رو که بافتم میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهم. برای شروع رج بعدی 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. همونجا یک پایه بلند دیگه، در واقع یک خوشه بافتم و یکی کردم. 2 زنجیره میزنم و همونجا 2 تا پایه بلند نیمه می بافم، یکی نمی کنم. یک پایه رو رها می کنم، میام پایه بعد 2 پایه بلند نیمه، حالا همه رو با هم یکی می کنم و یک خوشه. 2 زنجیره می زنم. همین جایی که خوشه رو بافتم تو همون پایه تکرار می کنم با 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه، یک پایه رها، بعد با 2 پایه بلند نیمه یک خوشه میخوام ببافم و در آخر همه رو با هم یکی میکنم. 2 زنجیره. این الگو باید دوستان تکرار بشه تا جایی که میگم. همون فضا 2 پایه بلند نیمه، یکی نمی کنم، یک پایه رها، بعدی 2 پایه بلند نیمه، یکی می کنم، یک خوشه، 2 زنجیره. همونجا 2 پایه بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی 2 پایه بلند نیمه، همه رو یکی می کنم، یک خوشه، 2 زنجیره. همونجا 2 پایه بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی 2 پایه بلند نیمه و یکی میکنم، 2 زنجیره. شکل بافتمون هست. این رو بعد ادامه بدیم تا به این قسمت برسیم. همونجا یک بار دیگه تکرار میکنم، 2 پایه بلند نیمه، یک پایه رها. ببینید این پایه که رها میشه بعدش میرسم به این 2 تا پایه کوتاهی که یک جا بافتم. خب من الان باید این پایه رو رها کنم، میام روی اولین پایه کوتاه از این 2 تایی‌ها. خب 2 تا پایه بلند نیمه هم اینجا میبافم، یکی میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره میزنم. همونجا دوباره تکرارش میکنم، 2 پایه بلند نیمه. حالا پایه دومه، یعنی پایه کوتاه دوم از این 2 تا پایه کوتاهی که اینجا بافتم رها میشه، پایه بعدش هم رها میشه. پس وقتی به جایی رسیدیم که 2 تا پایه کوتاه یک جا بود، روی پایش که بافت زدیم، پایه بعد که رها میشه، پایه بعدیش هم رها میشه، میام روی پایه بعد. اوکی؟ 2 تا پایه بلند نیمه دوباره اینجا میبافم، در واقع اینجا 2 تا پایه رها شد، همه رو به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره. همونجا 2 پایه بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی 2 پایه بلند نیمه، یکی میکنم، یک خوشه. همونجا 2 پایه بلند نیمه، یک پایه رها، 2 پایه بلند نیمه، یک خوشه، 2 زنجیره. ادامه میدم بافتم رو. همونجا 2 پایه بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی 2 پایه بلند نیمه، همه رو یکی میکنم، عذر میخوام، یک پایه رها، بعدی 2 پایه بلند نیمه، حالا همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، دوباره تو همون فضا 2 پایه بلند نیمه،
پایه بعد رها میشه، دوباره میرسم به 2 تا پایه کوتاهی که یک جا بود. روی پایه اولش 2 پایه بلند نیمه که بافتم همه رو یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، دوباره همونجا 2 پایه بلند نیمه میبافم. حالا رسیدم به این همین پایه بود که الان 2 تا پایه کوتاه بود دیگه. پس پایه کوتاه اولش رو که بافتم، پایه کوتاه بعدی رها میشه، کوتاه بعد هم رها میشه، پایه بعدش 2 پایه بلند نیمه و یک خوشه. خب این رو ادامه میدم دوباره تا برسم به اینجا. یه نکته دیگه ای رو هم بگم. خب دوستان اینجا رو دقت داشته باشید. حالا اینجا من رسیدم به این 2 تا پایه کوتاهی که اینجاست، روشون هیچ بافتی نزدم که پایه قبلش یک خوشه نیمه رو بافتم، باید یک پایه رها کنم از این 2 تایی‌ها. وقتی به این قسمت که اینجوری میشه میرسیم، 2 تا پایه کوتاهی که یک جا بافته شده با هم رها میشه. خب پس این 2 تا رها میشه، پایه بعدش یک خوشه میبافم. اینا نکته های این قسمت هست که دقت بفرمایید. 2 زنجیره میزنم همونجا، 2 پایه بلند نیمه، یک پایه رها، بعدی 2 پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه میبافم و ادامهش میدم. خب اینجا رو پس دقت داشته باشید. خب دوباره ببینید دوستان، به همون قسمت 2 تا پایه کوتاهی که یک جا بافته شده رسیدم، باید یک پایه رها کنم، ولی چون این 2 تایی‌ها کنار هم هستن 2 تا پایه رها میشه، پایه کوتاه بعدی شروع به باف میکنم و این الگو دیگه باید تکرار بشه. همه این نکاتش رو گفتم. 2 زنجیر با دقت الگو رو ادامه میدیم و بافت میزنیم. خب به آخر رج که رسیدیم، من توی فضای آخر که بافتم 2 تا پایه بلند نیمه دیگه هم میزنم. حالا یک پایه باقی هستش، این پایه رها میشه، میام روی خوشه اولی که تک بافته شده گندمیش رو میگیرم و همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و رج رو به اتمام میرسونم. این میشه شکل بافتم. برای رج بعدی حالا یک زنجیره میزنم و روی همین خوشه یک پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه، روی خوشه یک پایه کوتاه، در فضا 2 پایه کوتاه و تکرار میکنم. روی خوشه یک کوتاه، در فضای 2 زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه، روی خوشه یک پایه کوتاه، در فضا 2 کوتاه و به همین صورت الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت دور تا دور اون رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم. یک زنجیره، نخم رو اینجا قطعش میکنم، میشه شکل بافتمون. خب حالا میخوام یک حاشیه‌ای برای انتهای کارم داشته باشم. دوستان ببینید، من اولا که اومدم حاشیه رو با رنگ گل بافتم قرمز، شما میتونید با رنگ سبزش ببافید یا با رنگ زردش ببافید، اینجا که البته لیمویی هستش. خب قبل از این کار که من این حاشیه رو ببافم، اومدم برای این بافتم یک مدل گرد بافی رو انجام دادم و بعد همزمان که میخوام حاشیه آخر رو بدم هم اتصال به گرد بافی دادم هم که حاشیه رو بافتم. آموزش گرد بافی توی دستگیره ماندالایی که بافته بودیم، حالا لینکش رو براتون این بالا میذارم که راحت بتونید پیدا کنید برای دوستان که خیلی وارد نیستن و مبتدی هستن، یا اینکه توی فهرست پخش کانالم مراجعه کنید، قسمت دستگیره رو پیدا کنید و اونجا اون رو پیدا کنید و بافت بزنید. خب حالا میخوایم با رج آخر رو ببافیم. من حالا نمیخوام این دستگیره بشه، میخوام رج آخر رو با هم حاشیه آخر رو داشته باشیم. خب برای بافت حاشیه من با رنگ خود گلها بافت رو شروع میکنم. همون جایی که بست زدم روی همون پایه کوتاه میام یک پایه کوتاه میبافم، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، پایه بعدی
یک پایه کوتاه، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، ادامه میدم. همونطور که گفتم اگه برای پشت باف حاشیه گرد بافی داشتید میتونید همزمان که 2 تا پایه رها میشه پشتش هم به همون صورت رها بشه. 2 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، یک پایه کوتاه، بعدیش یک پایه بلند، 2 زنجیره و به همین صورتی که میبینید دور تا دور الگو رو کامل میکنیم. خب دوستان، این هم از پایان آموزش دستگیره گلمون که فوق‌العاده کار زیبا و جذابی هستش. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت ببرید. ببینید من این پشت بافت رو که گرد بافی رو بهش وصل کردم یه ایستایی بسیار خاصی داره و فوق‌العاده جذابه این کار. همینطوری این کار دیگه سلیقه‌ای هر کدوم دوست داشتید بنا به کاری که میخواید انجام بدید انتخاب بفرمایید. خب مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. اگه از ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم اون رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.